چرا چربی‌های شکمی اینقدر سرسخت هستند؟ رژیم میگیرید، ورزش میکنید، اما باز هم چربی‌های شکمی آب نمیشن. اینجا یک حقیقت تلخ وجود داره. بعضی غذاهایی که فکر میکنید سالم هستن، در واقع دارن متابولیسم شما رو نابود میکنن و جلوی آب شدن چربی شکم رو میگیرن. پس اگه میخواید این غذاها رو شناسایی کنید و شکم تخت داشته باشید، تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. دوستان عزیز سلام. خیلی از ما فکر میکنیم که چربی سوزی فقط به کالری ورودی و خروجی بستگی داره، اما این فقط یک قسمت کوچیکی از ماجراست. حقیقت اینه که بعضی از غذاها مستقیما روی هورمون‌های بدن تاثیر میذارن و اجازه نمیدن که چربی‌ها به درستی سوزونده بشن. این غذاها باعث بالا رفتن سطح انسولین، کاهش متابولیسم و ذخیره چربی تو ناحیه شکم میشن. حالا وقتشه که یکی یکی این غذاهای مشکل ساز رو با همدیگه بررسی کنیم. ولی قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ماجرا، لطفاً برای حمایت از این ویدیو رو لایک کنید و توی کامنت ها برام بنویسید که تا حالا چیکار کردید که چربی های شکمتون آب بشه. اولین غذایی که ما میخوایم درباره‌اش صحبت کنیم ماست کم چربه که معمولاً به عنوان یک گزینه سالم هم معرفی میشه. اما وقتی چربی ماست را حذف میکنن، تولید کننده ها برای جبران طعم و بافت از دست رفته اون مقدار زیادی شکر، شیرین کننده های مصنوعی و نشاسته اصلاح شده به اون اضافه میکنن. این ترکیبات نه تنها ارزش غذایی ماست رو کم میکنه، بلکه میتونه تاثیرات منفی زیادی روی سلامتی شما بذاره. یکی از بزرگترین مشکلات این ماست ها همونطور که میدونید قند بالای اونه. خیلی وقتا یه وعده از این ماست ها میتونه بین 15 تا 27 گرم قند داشته باشه که معادل یک نوشیدنی شیرین شده است. این مقدار قند باعث میشه قند خون سریع بالا بره و انسولین زیادی ترشح بشه. در نتیجه باعث افزایش چربی بدن مخصوصا تو ناحیه شکم میشه. اما این همه مشکل نیست. خیلی از ماست ها نشاسته اصلاح شده هم دارن که معمولا برای غلیظ کردنشون بهشون اضافه میشه. این نشاستا به سرعت تبدیل به گلوکوز میشن و خطر ابتلا به مقاومت به انسولین، دیابت نوع 2 رو افزایش میدن. جالبه بدونید برخلاف باور عمومی، ماستای کمچرب نه تنها به کاهش وزن کمک نمی‌کنن، بلکه باعث افزایش وزن هم میشن. چون وقتی چربی ماست حذف میشه، شکر و نشاسته‌ای که بهش اضافه میشه باعث میشه شما بیشتر احساس گرسنگی کنید و تمایل بیشتری به خوردن غذاهای شیرین پیدا کنید. در حالی که چربی‌های طبیعی که توی ماست‌های پرچرب وجود داره، باعث میشه شما احساس سیری بیشتری داشته باشید. ماست کمچرب به خاطر قند زیادش باعث میشه زودتر گرسنه بشید، در نتیجه بیشتر غذا میخورید. حالا سوال اینجاست که چی بخورید؟ اگه دنبال یک انتخاب سالمتری هستید، بهتره ماست پرچرب طبیعی یا ماست یونانی ساده و بدون شکر رو انتخاب بکنید. یکی دیگه از غذاهایی که خیلی‌ها فکر میکنن برای رژیم‌های کم کربوهیدرات مناسبه، محصولات اتکینزن. روی بسته‌بندی این محصولات نوشته شده کم کربوهیدرات، فقط 1 گرم شکر یا مناسب برای رژیم‌های کتوژنیک. ولی این محصولات پر از پروتئین شیر و پروتئین سویا ایزوله هستند. اینها ارزان‌ترین و بی‌کیفیت‌ترین انواع پروتئین هستند که میتونید اونا رو پیدا کنید. این پروتئین ها نه فقط ارزش غذایی کمی دارن، بلکه بعضی از این محصولات ممکنه شامل مواد مهندسی شده ژنتیکی یا همون GMO باشن. یعنی چی؟ یعنی اینها عملاً غذاهای فراوری شده هستند که هیچ شباهتی به غذای طبیعی ندارن. در واقع این محصولات فقط اسم کتو و کم کربوهیدرات رو دارن، اما پر از مواد مصنوعی و فاقد ارزش غذایی هستند. یکی از ترفندهایی که این شرکت‌ها برای سالم نشون دادن محصولاتشون انجام میدن اینه که میان مقدار زیادی فیبر مصنوعی رو بهشون اضافه میکنن. اما مشکل اینجاست که این فیبرهای صنعتی میتونن سیستم گوارش شما رو اذیت کنن، در نتیجه باعث اسهال، دلدرد و حتی نفخ بشن. حالا میرسیم به یکی از بحث برانگیزترین مواد غذایی که خیلی‌ها دارن روزانه ازش استفاده میکنن، گوشت‌های فراوری شده. ممکنه شما فکر کنید سوسیس، کالباس یا حتی ناگت هایی که دارید میخورید منبع خوبی از پروتئین باشن، اما واقعیت اینه که این محصولات کیلومترها با گوشت طبیعی فاصله دارن. حالا اگه شما به طور مثال بیاد یه نگاهی به ترکیبات سوسیس مرغ بندازید، یکی از ترکیبات اصلی اون مرغ جدا شده مکانیکی هست. این یعنی چی؟ یعنی گوشت‌های بی‌کیفیت و بخش‌های از مرغ رو که توی فرآیندهای
صنعتی میان به یه خمیر تبدیل میکنن و بعد با کلی افزودنی ترکیب میشن. اما مشکل اصلی اینجا تمام نمیشه. یه خطر پنهان وجود داره به نام شربت ذرت که قند صنعتی خیلی قوی هست و خیلی خطرناکه و اون مستقیما میاد سطح قند خون رو بالا میبره. در نتیجه باعث افزایش تجمع چربی توی ناحیه شکم میشه و خطر ابتلا به دیابت رو هم افزایش میده. حالا تصور کنید بیان این شکر رو با پروتئین‌های گوشت ترکیب کنن. یه واکنش شیمیایی اتفاق میفته که باعث تولید پروتئین‌های گلیکوسیده پیشرفته میشه. این ترکیبات برای بدن خیلی مضر هستن و باعث پیری زودرس و التهاب میشن. و این فقط یه گوشه از ماجراست. توی فرایند تولید این گوشت‌های فراوری شده میان از دماهای بالا آمونیاک و حتی کلور برای از بین بردن باکتری‌ها استفاده میکنن. یعنی شما دارید عملاً چیزی رو میخورید که نه فقط ارزش غذایی نداره بلکه پر از مواد شیمیایی مضره. پس اگه واقعاً به فکر سلامتی خودتون و کاهش وزنتون هستید، گول تبلیغات این محصولات فراوری شده رو نخورید. حالا میرسیم به یکی از چیزهایی که خیلی از ما فکر میکنیم فوق‌العاده سالمه، آب میوه. شما وقتی یه بطری آب میوه رو بردارید روی بسته‌بندی اون با فونت بزرگ نوشته 100% ویتامین C و ناخودآگاه فکر میکنید این یه چیز عالیه. حالا اگه بیاید به ترکیباتش یه نگاهی بندازید میبینید فقط 5% اون آب میوه واقعیه. پس اون 95% دیگهش چی میشه؟ آبه و بعدش هم شربت ذرت با فرکتوز بالا. این یعنی شما عملاً دارید یه نوشیدنی شیرین با کلی قند مصنوعی مصرف میکنید، نه یک آب میوه طبیعی رو. اما چیزی که کمتر کسی میدونه اینه که به طور مثال یک آب پرتقال معمولی آب پرتقال غلیظ شده هستن. یعنی چی؟ یعنی این آب میوه ها میتونن تا 1 سال ذخیره بشن بدون اینکه هیچ مشکلی براشون پیش بیاد و خراب بشن. اما توی این مدت تقریبا تمام مواد مغذیشون رو دارن از دست میدن. بعد از اون برای اینکه دوباره یه چیزی شبیه به آب میوه بشه بهش آب اضافه میکنن. در نهایت یه محصولی به دست میاد که از نظر ارزش غذایی تقریبا صفره. اما صبر کنید، ماجرا بدتر از این هم میشه. حتی اگه آب میوه تازه و طبیعی باشه معمولا قند بیشتری نسبت به نوشابه داره. آب میوه‌ها مقدار زیادی فرکتوز دارن و مشکل اینجاست که تمام سلول‌های بدن شما نمیتونن فرکتوز رو پردازش کنن و فقط کبد شما مسئول این کاره. بنابراین وقتی شما فرکتوز زیادی رو مصرف میکنید کبدتون شروع میکنه به تولید چربی. در نهایت شما مبتلا به کبد چرب میشید. پس اگه واقعا میخواید یک نوشیدنی سالم داشته باشید بهتر خودتون آب میوه‌های طبیعی و تازه رو درست کنید، اما در مصرف اون هم سعی کنید زیاده روی نکنید. حالا میرسیم به یکی دیگه از اون موادی که خیلی‌ها فکر میکنن یک جایگزین سالم برای شکر، اون شهد آگاوه. شاید شنیده باشید که میگن شاخص گلایسمی این شیرین کننده پایینه، چیزی بین 15 تا 30%. ولی یک حقیقت مهم رو بدونید، شهد آگاو تقریبا 80 تا 90% فرکتوزه. بله، همون فرکتوزی که وقتی بیش از حد مصرف بشه میاد کبد رو تحت فشار قرار میده و باعث ایجاد چربی اضافی توی کبد میشه. برعکس شکر معمولی که ترکیبی از گلوکوز و فرکتوز، شهد آگاو فقط فرکتوز داره، یعنی حتی از شکر سفید هم بدتره. حالا ممکنه بپرسید پس ما باید چی مصرف کنیم؟ اگه به دنبال یک گزینه سالم‌تری هستید بیاید از شیرین کننده نارگیل یا عسل خام استفاده بکنید. اما اگه واقعا هدفتون کاهش وزنه سعی کنید اینا رو هم استفاده نکنید. و حالا میرسیم به آخرین ماده که باید حتما دربارش بدونید، سس مایونز. شاید فکر کنید که فقط یک چاشنی بی‌ضرره، ولی حقیقت اینه که مایونزهای صنعتی پر از روغن‌های سویا هستن. این روغن از طریق فرآیندهای شیمیایی و دمای بالا تصفیه میشه و در نتیجه چربی‌هایی وارد بدن شما میکنه که به این راحتی‌ها نمیسوزن و باعث التهاب توی بدن میشن. التهاب هم یکی از دلایل اصلی افزایش وزنه. پس دفعه بعد که میخواید یک چاشنی برای غذاتون انتخاب کنید، حواستون باشه از چربی‌های طبیعی مثل روغن زیتون یا روغن نارگیل استفاده کنید، چون گزینه‌های بهتری هستن. خب حالا که فهمیدید چه غذاهایی باعث ذخیره چربی تو ناحیه شکم میشن، وقتشه یه تغییراتی رو توی رژیم غذاییتون به وجود بیارید. اگه این نکات براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنید و توی کامنت ها برام بگید تا حالا کدوم یک از این غذاها رو مصرف کردید و آیا تجربه در رابطه با کاهش چربی شکمی دارید؟ ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.